بود باشم همیشور بازار است شوقی نمیتاره کدی پران است مهم نیستیم با خدا که دیدم والا این همو سابق یادم آمد والا با میاد سابق زن یک تاش یک بالا دو تاش دو بالا زن بلاست بالا سلام هموطنان عزیز در گوشه از دنیا که هستین جور سلامت و سرحال باشین. خداوند شکرگزار هستم که باز هم ما جیمنان در خدمت شما قرار دارم و امروز جای آمدیم که در اینجا یک وقت می آمدید صدای دول و صدای رباب و صدای هرمونیه بود و صدای انجرتولایی بود که می خواندن که صدای قاسم بخش بود که میگفت مسافر مسافر به میهن بیا تو. همونطور هست تمام هنرمندا و اینجا آمدیم فعلا نمیبینیم کسی را که آواز باشه یا صدا باشه یا همو شور شوق هنرمندا باشه و فعلا همینجا یکی از ملیخانای ماست که میریم همراه صحبت میکنیم ببینیم که چی گفتنی داره و چی کسب کار را در پیش گرفته. حتما برنامه را تا آخر بیننده باشین. انشالله ما در خدمت هستیم. سلام ماندن باشی خوب هستی؟ باش که اومدیم سر تخت که نبیم چاره نمیشه انشالله. جور هستی؟ نه خیرتی هست انشالله. در قدم اول همه تو خودم معرفی کن. نام فواد غفوری یک هنرمند کوچک شما هستم. سلامت باشی. فواد جان غفوری کسی است که ما واقعیت از آوازش خوش داشتم و خوش دارم حالیم و دیدیم چند آهنگا و چند محفلایش و فواد فعلا چی کار میکنه؟ حالا فعلا دیگه خوش شرایط تغییر کرده. حالا فعلا دیگه یک چیز پیشه کنه که باش که یک لقمه نان پیدا شه. حالا یک لقمه نان گفتیم پیدا شه. فعلا بیا توکل به خدا. انشالله که خوش باشی آرام باشی و ما واقعیت که خودت ایدم بسیار رنج بردم که یک عمر زحمت میکشه یک آدم در کار هنر یا در مسلک باشه و بالاخره اینت یک روز بیا باز آدم جگر خون میشه. چطور هر نفر باشه جگرش خون میشه. راست میگی. حالا چطور کنه که میگم باش که نفقه اولادم پدر مادرم مهم است که نفقهش پیدا شد. دقیق. خب امو هنرت که یادت میایه و شوق هنرمندی میایه سرت باز سرغفوری چی تیر میشه؟ با دیگه چطور تیر نمیشه دیگه یک رقم دیگه تیر میشه دیگه که وقتی که در حساب موسیقی می بودی که مثل بحر واره بود پکم میکنی مثال زغال موج میشد حالا نموتون مثلی باره پشمورده شده بیخی دیگه خاموش شد بیخی دیگه روز بروز خاموش شده. بیا توکل به خدا انشالله. خب غفوری صاحب با ما بگو که پیشکی شاگردی کردی و شاگردی کی هستی و فعلا استادت کجاست هست نیست؟ والا استاد ما شاگرد کاکای ما هستم استاد ستار قاسمی با شاگرد استاد قاسم بخش هم هستم. حالا دیگه فعلا دیگه عمری سفید شده دیگه موسیقی دیگه خلاص شد دیگه شد استادی هم رفت شاگردی هم رفت کلش خلاص. بیا توکل به خدا انشالله. میگه دو جوی که او رفته باز میره. خوب است نه؟ در کدام مالی موسیقی دسترسی داری؟ من زیادتر خودم هارمونیم میزنم رباب میزنم. خوش باشی آرام باشی. کدام پیام اگه داشته باشی کاملا در خدمت پیام دیگه نمی چی از یک سال یک آرامی یک دیگه کاربار غریبی مردم شو اینی برای ما دیگه چیز توکل به خدا انشالله. وقت خوش فواد جان خان. سلامت باشی زنده باشی.
سلام علیکم. مانده نباشین. خوب هستین انشالله. خب بیا اول قدمی هموطن ما گپ میزنی که چی گفتنی داره. انشالله خود معرفی کو به دوستا. چرا کم خود معرفی کنیم. نام من نواب است، از این منطقه شور بازار خانه ما است. بود و باشم همی شور بازار است. شوقی نمیتار گودی پران است. مهم نشینیم. خدا یارد ولا خدا یارد. کمی تار گودی پران بسیار مردمایی که داریم شوقی همی تار گودی پران است. ولی ما یک وقت گودی پران بالا میکردیم 3 دفعه از ما مفتیدیم دیگه توبه کردیم. نه دیگه او خب باز شوقی نمیشه نه. او همه تناخ دیگه ما 7 دفعه افتیدیم. من انشالله پل شده مگه ملایش نکردیم. ملایش نکردی بیشک. خب کار بار چی است؟ فعلا دیگه مایوب هستم دیگه هیچ بیکار. سابق چی کار بود؟ سابق ما معتمد مکتب لیسه اشخان عرفان بودم. بیا توکل به خدا انشالله خداوند جور سلامت داشته باشه باشی که شما دائم دمی شوق تو را زنده باشی، داشته خیر باشه. ببینی بخیر جور باشی سلامت باشی زنده باشی. کاکای قن سلام برسه. خوب هستی انشالله خیرتی است جانک جور است خیر و خیرت. چطور که تو مصروف چرخه بودی و مصروف تار بودی؟ دوست ما برشتم میتونم شوقی گویی پران است که برشتم میکنم. خب بشه. چطور شوقای سابق مانده نمانده؟ ولی من سابق نه. چرا تقریبا در یک کلاس کار دیگه 80 سال است که پدر این کار موثر بود. 80 شاید یا بهتر شد. چیزی سابق فعلا نیست. نه؟ شوقی سابق نیست فعلا. بیا توکل به خدا انشالله. باز گودی پران هم خودتان جور میکنه یا نه که میارین از کدام شرکت؟ شخصا خودم کلش از خودم آماده میکنم. تا تارش کنی گوی پرانش خودم آماده. گودی پران یا خودت آماده میکنی؟ پرانای شوقی را خودم جور میکنم. باز هم تو کدام گودی پران شوقی داری؟ ما توفه بگیریم دیگه مرا خب باز یک گودی پران بیتی؟ یا گوی پران دارم و تازه ال کار است یا گوی کلی پران است ما سال آمده تیر کمان دیگه نه وارسو تیر کمان میکنیم باز صبح دیگه میامدی. نه کاش که صبح دیگه میامدی که یک وردارت میکردم. یک 25 تا بود تمی دوستم برام بردم یا بردنش گوی پران بازی. به اون 30 تا جور میکنیم یا میبری گوی پران بازی میکنن. باز چطور ارزان شده یا دمون نرخ سابق است؟ قدیم است. فرق نکرده. این تارای نو خوبش بود یا تارای سابق؟ سابق بود دیگه خواهد که تارای کلش مثلا 20 ساله. اخ مردم سابق هم تو تایید بود. همین تار سابق بود. سالی اول المپیک مسابقات میشه سال 1956 این مثلا پدر خودم طال کب قهرمانی داره در وقتی بعد المپیک مسابقات تنظیم میشد و این طور می جهت موجود داره منطال ورکه مسابقات گودی پران بازی المپیکی میشد بله ای والا من خبر ندارم بالا خبر شو اگر نه من خودم چقدر دیر دمی المپیک تا بالا میرم ولی از این یک تاریخی داره که بعد دو بوتان المپیک مسابقات تنظیم میشد با شرط هم زده میشد یا خود جمعه مخ شرط میزدن با حساب المپیک بود او شرط نبود خود هر کس قهرمانی بود بشک ولی خیامت تارا ما سال دیگه پیش ما موجود است نگاه کردی ولی کدام تایش نشان بدی که یک ماچ کنیم گمش که او مردای سابق بودی برام بازی میکرد او مردای قدیم که بیادر تارا است که خود ما آماده میکنیم بشک این بازنام این تار چی است؟ این تار اوه والا به خدا که یادم آمد اینمی آفرین صحیح تو یک وقت یادم آمد که میگفتن تار 8 زنجیری مچم چی به خدا که دیدم والا این همو سابق یادم آمد والا با میاد سابق یک ماچش خو میکنیم که همین خاطرات سابقه یادم آورد یا به خدا هموطنان عزیز شاید که یاد شما بیایه و سرگذشتتان یادتان بیایه کمی تارا بود که یک وقت بود پران بازی میکرد بابا و پدر و پدرای ما که میگفتن مچم تار دوله‌ای و تار 8 زنجیری و مچم چی ولی 100 تا ازی به این یک از این نمیرسه اما تو یک پس نه و اینما تو جوانا مثلا ما که هر چی کنم جای کاکا را گرفتن نمیتونم یک برکت خاص دارد و خداوند شما را 1.5 سال زنده داشته باشه که اینمی برکت که است به خاطر شماست برکت های شماست که ما اینجا میگردیم بخیر باشی سلامت باشی یک دنیا تشکر که لطف کردی زحمت کشیدی که ما مصاحبه کردی اگر کدام پیام داشته باشی به شوقی گودی پرانباز میشه که بگویی
باشه پای ما می است که گوی پرموزی میکنن در جای بسیار مناسب مزاحم به کسی نباشن فقط همین پای باشن جایی باشه که آرامی باشه آرامی باشه، به کسی خانه مزاحم نباشه نباشه. مزاحمت مزاحم نکنه. کسی نباشه. سلامت باشی زنده باشی یک دنیا تشکر خیر بینی قربانت سلامت باشی نه دیگه خب همین مردمای سابق تلخ میخوردن نه تلخ میخوردن نه مگم تلخ میخوردن خودشون شیرین بودن حال که شیرین میخورن تلخ میشن اما درست نه خاطر یک چای که تلخ گفتیم که همینجا میخوردیم خیر باشی سلامت نوش جان باشی میکردیم قربانت شم خوش آنا میشدیم به آباد خدا سلامت باشی با اجازه و خیر باشی خب هموطنای عزیز امیجا یک مرد بسیار بزرگوار شسته که کدش گپا را شروع کنیم که چی گفتن یاد داره از مسابقه یکان قصه کنه با ما. سلام علیکم ماما، جور است انشالله؟ خیرتی است؟ جانک جور است؟ نامک چیست ماما جان؟ نام مومین مومن؟ بیشک والا ایجا شجا دیخوا و دریگه خو کاکو مومن چی مفروشی؟ صابون صابون اینیا چی است؟ اینجا مایه است مایه کالاشویی مایه خو یا صابونای سابقه است یا نه از این نوکی ها؟ نوکی سابقه چی باده کرده آلیا قب داره باز؟ ما آوردیم ما خبر ندارم که قبل داره یا نه قب داره یا نداره؟ قربان هم صابونای سابق نه؟ قربان هم سابق هم ناپرای سابق بیشک قربان هم مردای سابق بیشک چند ساله هستی ماما؟ ما 73 باشم 73 خوب بیشک ولی تو تر و تازه هستی من 50 ساله هستی خیر 50 ساله ولی تو تر و تازه هستی از مام کرد شکر الحمدلله بیشک ولی بیشک خب کلش از برکت فامیل از دیگه البته خوش نگاهت میکنن دیگه فامیل است باز پیوند به قرآن باشه بیشک. آدم اول بگه که خدا اول به تو با دوم به قرآن است خدا سپاری بیشک با خدا نگاه میکنه بیشک خب از سابق همین کار رو بارد بود؟ از این سابقه این کار بود خب این همیجا جایت بود؟ این همیجا یک وقت در کوچک داخل می شدی صدای امی هنر و هنرمند و دنگ و دول بود حال چی شد؟ حالا گم شد چرا گم شد؟ خدا خدا گمش کرد گمش کرد والا بیشک تشا بگو خدا گمش کرد امارت گمش کرد داروسی ساز آورده بودی ماما؟ نه آورده بودی؟ نه بیخی؟ ما ساز بسیار بد از اون وقت خورترکی تا به میاد 10 ساعت نرفتیم نشد اید نشتی؟ والا بیشک از بخبر من حال پلان دارم که آروسی کنم دیگرد میگردم ساز نمیافم خوب است که ساز خدا گم کنه شد خیمه چی تو کنم حالا خود یک دنگ باشه باز تو دیگه ایتو دنگ کنه کسی تا قومی را جمع کن با این دایره را باید سلبتی یک دو باشی کنه دو تایش ایچی کنه بیشک ولی صحیح همین کارا میکنیم توکل به خدا بیشک تصمیم میگم ولی پسر و اندیوال تمیزی کدش گپ زدم گفت که حاجی صاحب پلان داره زن سیومه بگیره نه خدا یک تا هست زنم یک همین یکی صحیح یک دو تا کشه زن یک تاش یک بالا دو تا دو بالا زن بلاست بالا کسی تا بالا میمونه نه زن بلا او کاکا اونمو کالای تا میشه اونمو نان تیار میکنه اونمو مقام نکنه خیر مقام نکنه دیگه چی میگم بیا خیر باشه ولی گفتن که زن دوم ماما میگیره دیگه حالا پت میکنی از ما خیر باشه دیگه خوش باشی ماما بخیر باشی مقصد دقیقا ما دعا که ما هم زن دوم میگیره توکل به خدا بان که قدمی بلاوا ما سر بخوره زن دوم یک وقت نگیره میگه زن آدم مرد دو زنه دم خوش نزنه اما تو یک گپ هستی والا چرا اگر نه یک گلاس چای روز خوبی بیشتر سایکو یک گلاس چای ماگل بیاره دیگه گلاس چای قمرگل بیاره این بگی بخو تو خوب نیست یک تا
چاره و دیگه شه زار میاره. بخیر باشی ماما، زنده باشی. خیر ببینی تو را خیر کالمه را سر قماندان صاحبون بیادر لط نخورانی. که اجازه میتی برو زن بگی بود لط نخورم در خانه. نکنم زن؟ نه نمیکنم زن. امی یک زن سعیس میگه. خب هموطنان عزیز، یک دنیا تشکر که تاییدم برنامه را بیننده بودین و تشکر از شمایی که لایک کردین، سابسکرایب کردین، کامنت دادین. یک دنیا تشکر. و فعلا ما در کوچه شور بازار هستیم که خودتان دیده از تار سابق، از گودیپران سابق، از مرد سابق براتان اول گرفتیم که نمت تر تازه است. مرد سابق میگه مردای حالت به درد نمیخوره، صابونای حالت به درد نمیخوره، قف نداره دیگه. مسابقه کل چیز صحیح بود، مگم راست میگه. ای ناجی مران چی به درد میخوره که این قده خود ولی هیچ صابون شوه کجا رو بگیره، او شوه کجا رو بگیره. اگه صابون شوه قف نمیته، اگه او شوه این قجویه که پر میکنه خلاص. یک دنیا تشکر هموطنان عزیز. این بود گزارش امروزی. تا برنامه بعد شما را به خداوند یکتا میسپاریم. شاد، موفق، کامیاب باشین.